جا میذاره. ببین به ما میگم بکس یه نوک اینجا جا گذاشت، من با این نوکی که این بالا داره میره بگیرینش، با این دارم اینو تعیین میکنم. اگه خیلی تیز کنم به ما میگم بکس ببین اون نوک کوچیک‌تر شه، نوک کوچیک‌تر شه، نوک اگه باز کنم به ما میگم بکس نوک داره. دیگه خیلی ساده است اصلا. داش گوش بده. سلام، خواب بودم بیدار شدم. امروز میخوام براتون یه ویدیو بذارم از 0 تا 100 یه پروژه وکال که روی یه بیت دانلودی میخواد میکس بشه و پروژه هم اصلا هنوز هیچ کارش نکردم. از قصد که با هم بریم این میکس رو از 0 تا 100 انجام بدیم. وکال یکی از دوستای خوبمه، سبک کار رپه، همه این روندی که استفاده دارم میکنم توی سبکای دیگه هم ممکنه بیشترش جواب بده. حالا هر جا نباشه من اعلام میکنم که این مخصوص رپه مثال این کار. و بریم سراغ پروژه. خب این پروژه است. دو تا لاین وکال اصلی، 2 تا بک وکال برای کارس، یه قافیه کلی گرفته شده و یه سری اف او ها و به اصطلاح صداهای ادواتواری این وسط کار. اینم که یه بکه که فقط زیر یکی از کلمه های قافیه میخواد قوی تر بکنه هیجان اون قافیه رو. اینم بیت، اینم 2 تا رفرنس که تو کار گوش بدیم ببینیم مثلا تفاوت کار ما با کار اون، مثلا به اصطلاح کارهای حرفه‌ای. حالا من همیشه اکثر اوقات از یک رفرنس استفاده میکنم، میگردم یه موزیک پروفشنال حرفه‌ای که توی سبک موزیک من حالا نزدیک هست از لحاظ جنس صدا، از لحاظ سبک صدا. مثلا من کارم اگه مثلا رپه نمیرم یا آهنگ پاپ بیارم، یا مثلا اگه رپ مثلا چه میدونم احساسیه نمیرم یه ترپ گنگ بیارم بذارم مقایسه کنم. نه، یه چیزی که از لحاظ المنتی، صداها جنسی، احساسی، کارا حدودی نزدیک به هم باشن، لحاظ مثلا جنس فرکانس، جنس صداها نزدیک. مثلا یه کار خلوت دارم میرم یه کار خلوت میارم، یه کار شلوغ نمیارم. حالا این بیت این کارو گوش بدیم. خب حالا آهنگی که مثلا آوردم چیه؟ مثال حدود نزدیکن، حالا شاید همون سبک و همون دقیق نیست ولی نزدیک. حالا من گشتم خوب نتونستم تو این سبک چیزی پیدا کنم و جالب این حالا خود این دوتا این مثلا این بیتی که همون اسمش پلین جینه همون آهنگ اصلیش آوردم ولی خب مثل که فرق میکنه. خب توی همون تایپ هستن، خیلی به قول یارو در دیواری نیست مثلا یه چیز دیگه باشه یه چیز دیگه. اوکی، پس رفرنس مهمه. دومین کاری که کردم بذار خدمتتون عرض کنم، توی ویدیوی قبلی این بخش اصلا جدا کردم چون یه آموزش جدا بود. کاری که اینجا این زیر میبینید انجام شده با وکال که پریگین وکال داینامیک به اصطلاح اتوماسیونی داینامیک شده، یا بهتر بگم داینامیک کار با این اتوماسیون ها کمی کنترل شده که کمپرسورها ببین حرکت خفن. اینو حتما این ویدیو قبلی رو من الان نمیتونم لینکشو بذارم این زیر، تعداد سابسکرایبام کمه، یوتیوب اجازه نمیده، ولی این ویدیو رو میذارم لینکشو، اون ویدیو آموزشی که میگم و لینکشو میذارم توی دیسکریپشن، همون اول ویدیوی مربوط به این هستش. یعنی تقریبا میشه که فصل 1 این که ما اینجا چیکارش کردیم، این وکال بالانس شده. یعنی شما الان من پلی کنم میبینی که ما میگم بکس قبیله قدیم، این ولوم داره تون تون بالا پایین میشه همراه با جایی که داد میزنه کم میشه، جایی که آرومتر خونده میشه ولوم میاد بالا، بعد سند میشه به یه گروه دیگه که اونجا کمپرسورها قراره با این حرکت کمتر تحت فشار برن و من صدای بالانس‌تری داشته باشم. اینو با به اصطلاح گین رایدر 3 زدم. خیلی کوتاه دارم میگم، شاید بچه‌ها که دیدن حوصله‌شون الان سر بره واقعا. با این زدم، اینم آموزششو گذاشتم، خیلی خفن، یه حرکت خیلی خفن. و حالا عکس اون پست رو اینجا براتون این زیر میذارم. عرضم خدمت شما که اوکی، کار ضبط شده پیش خودم، بیتم که مشخصه، یه سری چیزا هست حالا من تو کار میخوام باهاتون
برم پیش برم میگم مثلا سبک میکس وکال یه حدودی روی بیتی که دانلودی باشه. یعنی چی دانلودی باشه؟ یعنی حالا میتونه دانلودی نباشه، یکی دیگه ساخته، مستر شده باشه، لیمیت شده، مستر شده، کار فایل روی MP3 روی ویو تک فایل میخوایم کار کنیم، مخصوصا اگه مستر شده لیمیتر خورده بهش، باید یه کوچولو ما متنوع‌تر عمل بکنیم و اینا رو جلوتر خدمتتون عرض میکنم. فرق میکنه با بیتی که مثلا وکالی که پروژهش باز باشه داریم اونجا کار میکنیم. این یه نسخه جالبه برای این امتحان، اینکه روی یه بیت دانلودی هستش. خب اولین کاری که باید بکنیم اینه که اول حواستون باشه پروژه مثلا بیتو میندازین تو، شروع به وکال نکنین، اول تمپو رو پیدا کنین، تمپوی کار رو پیدا کنین. پلاگین زیادی هست، مثلا ویرچوال، من بهترینی که پیدا کردم اینه، ویرچوال دی جی. میگیرم اون بیتو میندازم تو، اینجا یه دفعه می‌نویسه تمپوش چنده، تمپو رو همینجا ست میکنم. اوکی، بعد چیکار میکنم؟ زوم میکنم، اولین کیکی که میخوره پیدا میکنم، اولین ضرب ریتمو، مثلا اینجا این کیک اینجا این بود دیگه، این بزرگ دوب. بعد از اینجا شروع میشه، میاد اینجا لرزشش شروع میشه، خطش هم معلوم اینو گذاشتم روی عددی ثابت. بعد شروع کردم به وکال گرفتن. الان بعد میام جلوترم چک میکنم، هنوز رو ضربه، کلیکم هم روشن میکنم، کامل رو ضربه، تمپوی کار 87 تا نیمه پیدا شده رو ضرب. بعد حالا وکال میگیرم. دوستانی که وکال گرفتین و الان دیگه تمپوتون غلطه، میخواین تمپوتون رو درست کنین، دست بزنین، جای همه اینا خراب میشه. اصلا یه کار باید بکنی، البته برای من جاش خراب نشد به خاطر کاری که من الان کردم. کارش اینه که رو همه لاینا کلیک کنین و این برای شما رو این حالته، این بالا سمت چپ، اینو از حالت موزیکال بذارید رو حالت تایمی، همشونو بذارید موزیکال اول، بذارید تایمی، همه رو بذارید رو تایمی. وقتی رو تایمی میذارید تمپو رو دست میزنید، اینو جاشون تکون نمیخوره. الان اگه من این دوتا رو موزیکال کنم، اینا کنین، این اصلا این رابطه بین این دوتا خراب شد، این رفت زیر این، حالا یکم بودم ولی هم بیشتر شدش، مثلا بیشتر تر بشه دیگه نکنی اومد زیر این، اصلا یه چیز دیگه شد، اصلا داغون شد. اگه این روشن بود اتفاق نمیافتاد، مثلا برای پایینی‌ها نیافتاد. حالا دیگه بیشتر از این توضیح بدم یه نیازی نیست فکر کنم بیشتر از این توضیح بدم و اوکیه. خب اولین کاری که من میکنم تو این صحنه، پس الان چند تا اولین کار داشتیم. یکی این که رفرنس میارم، دو این که تمپو رو درست میکنم، سه این که لول کل کار رو میارم پایین. الان این شکلش اینه، اما خودش از اینجا رو ولوم یا اینجا مشخصه -12 هست، یعنی داره -12 میخوره، میبرم -12 پایین. و وکال هم حالا این دوتا وکال سند شده به این گروپ، رو این گروپ میخوایم کار کنیم. وکالم تا یه حدی کم میکنم که اطراف همون 12 بخوره. موزیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تدیک. حالا داره که 2 دیوی بالاتر میخوره که اشکال نداره، چون میخواستم روش کار کنم، ولوم میکنم بیاد بالا تو چشم باشه، بعد دوباره میفرستمش پایین. حالا کارم مثلا نذاشتم شما گوش کنید، کارو تو چیز قبلی گذاشتم گوش کنید. دستتو خوندم نگی سیس برام، اگه هیتری بگو بدم کار هیت برات، کل شهر رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. جالبه نه کاسه بامونم با لولن، سر خودشونو درد نمیارن واسه گرم، بیرون از اینجا همه تو بیزنسم واسه شکم، منم دارم رپ میخونم اینجا واسه دلم. یا موزیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تدیک. اوکی کار زیاده، حالا به مرور دیگه با این تکست آشنا میشین چون قراره رو کار بشه. پس ولوم آوردم پایین، ولوم اینم آوردم پایین، همه لاینا هم همین، ولومش باید پایین بخوره، کلا پایین میخوره دیگه. کار 12 تا از 0 فاصله گرفته. اینا بک وکالایی که کلا دادن لفت، یه دونه دیگه این همون رو گرفتیم کلا دادم رایت. حالا من کم پیش میاد کلی بدم، همون 70 80 تا میدم، 80 90 تا 70 80 90 100 آمریکایی. خیلی که میکنیم نمیدم ولوم پایینه، پس فعلا 12 تو میارم پایین، ببینیم چه خبره تا بهش برسیم و لولینگ کنیم. اینم که پایین هستن. اوکی ما رو میدم پیشنهاد یا ها اینا. خب اولین کار میکنم اینا رو میوت میکنم، بریم رو وکال اصلی. موقعی که انرژی دارین سعی کنین، هنوز از اون پروژه خسته نشدین، سعی کنین روی المنت اصلی کار کنین، این خیلی مهمه.
تا زمانی که انرژی دارین، حالتون خوبه، حستون خوبه، نسبت به موزیک حس دارین، برین اول رو المنت‌های اصلی مثل وکال، حالا اگه پروژه باز هست مثل نمیدونم پیانوی اصلی، ملودی اصلی، نمیدونم بیس، این چیزا کار کنید. بعد حالا مثلا یه دوری دیگه بزنید برای زیر لاین ها. کمی صندلی من جلوتر بیاد. اوکی، بندریاش. اوکی، امیدوارم که هر جاستین حال احساستون خوب باشه. عجله نکنین، امروز پروژه طولانی رو میخوایم با هم، یعنی اینو گفتم مثلا نشه میکس کنم بعد بیام به شما بگم اینجوری کردم اونجوری کردم. میخوام با هم بریم میکس کنیم. حالا یا خیلی طول میکشه یا من غلط میکس میکنم وسطاش یا هر چی. میخوایم با هم آزمون و خطا بدیم بریم جلو. خب من ولومو کم کردم فلان. بعد یه کار دیگه هم میکنم تو استریو آوت هم خروجی یه همیشه لیمیتر میذارم که جلو لیمیت شدن دیستورت شدن کارو بگیره. یه 2 dB هم دادم بالا. بعد ببینید یه همچین لولی دارم در آخر. دستتو خوندم نگی سیست برام، اگه هیتری بگو بدم کار هیت برات، کل شهر رو بگردی. یکی 2 dB مونده که دیستورت بشه، 2-3 dB. اینجا خوبه، نه خیلی کم نه خیلی حالا زیاد. کم باشه اشکال نداره، میتونم کم کنم، ولوم اینو بیارم پایین، کم کنم، ولوم اسپیکر رو زیاد کنم. ولی حالا دارم میبینم دیگه دیستورتی ندارم. قبیله قدیم برا بازی 2-3 dB امنیت دارم. اوکی. اگه بخواد بیشترم باشه لیمیتر کارش انجام میده. بعضی وقتا هم یه دونه کمپرسورم میذارم. حالا الان نمیخوام بذارم که رنج به اصطلاح دینامیک صدا تغییر کنه، میخوام رو خود صدا فعلا کار کنیم. خب بیت که مشخص فعلا باهاش کاری نداریم، تا جلوتر یه کاری داریم باهاش که وکال روش جا کنیم، ولی فعلا میریم وکال رو یه EQ ببینیم چه خبره. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کم پیش میاد که من سولو کنم. یعنی چی؟ رو سولو EQ کنم، سولو کنم بعد EQ. زیکا شده سمی این که معمولا رو خود موزیک کار میکنم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما خب فرکانس اینجا رو همه میدونیم که نمیخوایم. 2 میزنی به حالت لوکات. سعی میکنم یکم لول پایینم توضیح بدم. دوستانی که یکم بلد هستین دیگه تحمل به خرج بدین. یه سری دوستان خب یکم عقب ترن که ایشالا میان جلوتر. خب این حالت لوکات بهش میگن که فرکانس های پایین رو میبنده. زیکا شده سمی مثل فرکانس های بم، اینجا صدایی که نمیخوایم، این جنس صداها. زیکا شده سمی مثل کاتش میکنه. اگه خیلی بیام جلو، زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه اینجاهای صدا رو هم بگیرم، صدا ببین چجوری میشه. زیکا شده سمی مثل لاغر شد. جلوتر بیام. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تدی. خب تا یه جایی که اولین بم صدا بمونه. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابون. همینجا وایسا. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل اینم میذارم رو حالت نچرال فیز. همیشه یادتون باشه که وکالا رو روی نچرال فیز کار کنید. یکم از سی پی یو استفاده میکنه ولی کیفیت بهتری این پرو کیو 3 در نتیجه خواهد داد. زیکا شده سمی مثل خواب بودم هنوز لود نشدم. زیکا شده سمی مثل فقط یه آهنگساز و میکسمن واقعی تا شب میکس میکنه، صبح پا میشه دوباره از صبح میکس میکنه، یه صبحونه میخوره شروع میکنه. زیکا شده ما اینیم. زیکا شده سمی مثل افعی، اینجا داره یکم جلوتر بیاد. زیکا شده سمی مثل از وقتا رو 18 میذارم یکم شیب بیشتری بگیره. اینجوری بود کردمش اینجوری. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابون. این بهتر بود. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه دیگه نیاز نیست اینجوری یا اینجوریش کنین. همین ساست. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تدیک. به ما میگم بکس قبیله قدیم خاموش روشنش هم نباید زیاد تغییری به گوش احساس بشه، چون فرکانس های خیلی کم و بمی که بود و نبود رو ما پاک کردیم. چیز خاصی اتفاق نیفتاده، افتاده خاص ریزه. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه مثلا بم صدای کم بالای مشخصه. البته من اتاقم آکوستیکش خیلی حرفه‌ایه، خیلی باحاله و اون مشکلی که همیشه ما رو بم وکال داشتیم و داشتیم خیلی سالها داشتیم و داریم همیشه، خیلی الان کمتر شده. قبلا باید مثلا تو اتاق قبلی باید اینجوری میکردم بم وکال کنترل بشه، الان خودش اصلا زیکا شده سمی مثل افعی، یک کوچولو اینجوری. زیکا شده سمی مثل افعی، ببینم کن. زیکا شده سمی مثل فرکانسی که نمیخوام اینجوری میکنم پیدا کنم اون چی میکنه تو وکال. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تدیک. به ما میگم بکس قبیله قدیم برا بازی با ما باید بدن هزینه سنگین. همینه. یه 2 dB کم کردم با یه همچین
قوسی، مثلا اینجوری هم نه، اینجوری پهنم نه، همچین چیزی. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگم بکس قبیله قدیم، برا بازی با ما باید بدن هزینه سنگین. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. قدرت رابطم با رب زیاده، بعضی وقتا میریزم تو شعرها معنی بده معنی، با کلمات کلیدی. خوبه. یه چیزم بگم، من اینکه چقدر اینو کات میکنم بسته به دو چیز معمولا داره. خیلی چیزا داره. یکیش اینه که ببینم خود اون بیتی که اون زیر داره میزنه چقدر فرکانس به اصطلاح همین جاها مثلا لو مید بهش میگن، چقدر فرکانس اون لو میده توش هست. اگه یه بیسی داره که خیلی داره اونجا بازی میده، من سعی میکنم وکالو کلا یه کوچولوشو کات کنم لاغرتر بشه، اون بیسه بیشتر بازی کنه. اگه نه زیاد این فرکانس ها رو نداره اشکال نداره اگه وکال این بمیرم داشته باشه. مثلا منظورم اینه که دوتا مزاحم هم نشن، اون فرکانس بمی که تو اون هست و بمی که تو این هست باعث میشه که در آخر کل کار بم اینجاش زیاد میشه و صدای که هم مثلا کل موزیک این کار صدای خفگی داره. صدا فکر میکنم زیاد توی بیت ما همیشه هم رو بیت و اینو میذاریم میبینیم چه خبره. خب یکی اینجا یه نوتی داریم، اینجا خبری نیستش. بعضیا هستن که مثلا تو سبکای ترپ و اینا میبینیم که 808 میذارن از این بیسای خفن، اینجاش خیلی مثلا دیگه تو فشار میره. این خوبه. سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل. اوکی بریم بعدی. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. بعد یکی از راههای خفن، ببین هیچ EQ استاندارد مثلا یک بار بزنیم تموم بشه وجود نداره برای وکال. خب اوکی، صندلی من یکم جلوتر بیا. خب بابا هیچ روشت که مثلا یه کیو من به یاد بدم تو بری اینجور رو همه بزنی و اینا که تبلیغاتی میبینیم مثلا بیا من یه چی بگم برو بزن، نه اینجوری کم پیش میاد واقعا باشه. بعضیا هست بعضیا نیست. همیشه باید که وکالم رو من با رنگ اون پشت بیتی که اون پشت هست هم رنگ بکنم. پس همیشه من بگم اینجا رو بده بالا اینجا رو بده پایین نیست، نباید ببین اصلا بیتت چیه، موزیکت چیه، سبکت چیه، تو کجا هستی. ممکنه اون وکال، این خیلی پیش میاد که ممکنه اون وکال توی حالت سولو، زیکا شده یعنی تو حالت سولو تنهایی گوش دادن صدای جذابی نداره، ولی وقتی تو کار میری میبینی چقدر به فضای کار میاد. و بعد وقتا برعکس ممکنه کار به صورت سولو صدای خوب میده، اما وقتی پلی میکنی میبینی که اصلا تو کار گم شده یا اصلا سوار کار یا غر شده، اصلا یه جوری شده. پس باید برای هم میگم زیاد سولو کار نکنین و رنگ نهایی باید با رنگ خود بیت اون پشت. مثلا چفت قرار ما الان وکالو ببریم توی موزیک دیگه، اینا همه با هم خوب صدا بدن. کسی به قول یارو که کسی قرار نیست وکال شما رو سولو دانلود کنه، سولو گوش بده که این وکال سولو مثلا خوب صدا بده. وکالت باید با کل موزیکت خوب صدا بده، همه قراره کل موزیک رو یک جا توی فایل MP3 گوش بده. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. این فرکانس هم کم زیاد. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف بعد یه دی بی ریز. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. من با اینجای وکال خیلی مراعات میکنم. اینجا باز اشکال نداره، یکم بمی ممیه، ولی از اینجا تا اینجاها یکم توی کم کردنش مراعات میکنم، کم زیاد نمیکنم، چون بدنه وکال اینجاست. مگر واقعا یه چیز این شکلی زیکا شده سمی مثل افعی، یه همچین صدای زیادی حالا از اتاق اشتباه، از میکروفون ناسالم مثلا بوست شده باشه من خیلی کات کنم، وگرنه یه همچین چیزی کافیه. میکروفون منم خیلی خفن نیست، AT2020 اسمشون زیر می‌نویسم و میکروفون محبوب در 15 سال اخیر آمریکا و کل جهان، خیلی کار را بندازم هست و خیلی با کیفیت، ولی مثلا جزء میکروفون چیپ و ارزون محسوب میشه، داره کار من را میندازه. اتاق خیلی مهمه، باید اتاقتون خیلی خوب صدا بده. زیکا شده سمی یه سری ویدیو در مورد این پنلایی که پشتمه، از اون کیاردی اون پشت، پنلای رو سقف، پنلایی که این کنار میبینین که کل اتاق من هست، حالا جای دیگه هم بهتون نشون میدم. یه ویدیوی کلی باید در مورد آکوستیک بسازم ان شاءالله که میسازم. اگه طلبه بودین کامنت بذارین بسازم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیاب. خب من بذارم دیگه چی داریم تا اینجا اومد. نه معمولا از چپ شروع میکنم میام راست. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیاب. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیاب. یعنی
آها اینه، یکم تیز، یکم یکی دو دیبی کات، زیکا شده سمی مثل یکم خشخش داشت. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. یکم پهن‌تر. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل. حتی این با DSR گرفته میشه ولی اون صدای اذیت. زیکا شده سمی یکم تیزتر، که اسم DSR اومد تیزتر. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. حالا خاموشش کنیم کلا چیکار کردیم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگن بکس قبیله قدیم، برا بازی با ما باید بدن هزینه سنگین. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. قدرت رابطم با رب زیاده، بعضی وقتا میریزم تو شعرام با کلماتم باز میکنم انگاری زدم کلینی. هنوز کلی راه داریم. اوکی. تا اینجا خوب بود دیگه، یکم کلین شد، یه بمی داشت تو وکال رفت، صدا یکم کلین و جالب شد. دومین کاری که میکنیم اینه که یه DSR خوشگل میذاریم. حالا یه دونه اول پرودیوس فب فیلتر امتحان کنیم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف. من این ست خودم چیدم، البته اینو ندارم عقب‌تر. ست دلخواهتو میتونی بچینی. من چیدم. نه من اینو فقط گذاشتم رو اسپلیت بند. اینم یه کوچولو دست دادم. این همیشه رو وایده، من معمولا اسپلیت استفاده میکنم. گذاشتم رو اسپلیت بند و اینو گذاشتم روی اینجوری سیوش کردم. سیو از دیفولت پرست. این دیگه حالت دیفولت بود. میتونستم از اینجا هم سیو کنم. رو دیفولت سیتینگ سیو از دیفولت سیتینگ. دیگه دیفالت خود این برنامه باز بشه رو اونی که من میخوامه. فرق بین واید و اسپلیت هم اینه که واید وقتی صدا میکنه کل وکال برای که لحظه سه و شنید کل وکال یه لحظه کم میکنه، کات میکنه. اسپلیت فقط اون فرکانس رو کات میکنه. من میخوام فقط اون فرکانس کات بشه. DSR بهتره فقط اون فرکانس کات کنه، مگر باید ببینید کدوم بهتر جواب میده، ثابت نیستینم. خب اونایی که DSR هم نمیدونن چه، کوتاه بگم. تو کلمات ما سه این چیزا توی میکروفون معمولا خیلی با پرتاب ولتاژ بالایی رکورد میشود. دقت بفرمایید. زیکا شده سم این فرکانس ببین یه چیز میپره، هر وقت سه میگه اینجا یه چیز میپره. زیکا شده سمی مثل زیکا شده مثلا اینو خاموشش کنم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یک اصلا تو گوش میزنه. اگه دقت بکنی نسبت به صدا کلمات دیگه این سه خیلی پرتاب داره. زیکا شده سمی مثل افعی، اگه اینجوری باشه زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما خیلی اینم جالب نیست ولی یکم نرمتر شد وکال. زیکا شده سمی مثل الان زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. زیکا شده سمی مثل افعی. میخوام این کارش چیه؟ این کارش همینه که این دقیقاً از 5000 تا 14000، یعنی از اینجاها تا اینجاها همین فرکانس سه رو که اینجا میشه گوشش هم داد. خب کات میکنه، اتومات تونتون میشنوه و چند دیبی اینو میزنه تو سرش، جلوشو میگیره، کمپرس میکنه، اصطلاحاً کات میکنه. زیکا شده سمی مثل چون این یه پروژه یه 0 تا 100 نمیتونم خیلی وارد جزئیات بشم، ویدیو طولانی شه. بله. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. تو کار گوش بدین. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگن بکس قبیله قدیم، برا بازی با ما باید بدن هزینه سنگین. با ارزش مثل یکم بیشترش میکنم. زیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگن زیکا شده سمی مثل افعی، زیکا شده سمی مثل خیلی بود اما اولی بهتر. موزیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یکم وکال دارک میشه دیگه، درسته؟ اون وضوح سه و شین گرفته میشه، دارک میشه، ولی بعداً با یک اکو دوباره میدیمش بالا. نگران نباشید موقع DSR. موزیکا شده سمی مثل موزیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابون کم باستر. بعضی وقتا یه فرکانسی هست اذیت میکنه، مثلا شما میای تو EQ اینجا گوش میدی میبینی ای بابا فقط مثلا اینجا یه چیزی هست، مثلا اینجا کلمه اینجا هاست داره اذیت میکنه، اینجاها نیست. اینجا رنج تو خودت تعیین کن. اگه اونجا چند هزاره، مثلا 3000 تا 4000، اینجا بیا خودت بچین مثلا 3000، حالا مثلا اینجا 3000 تا 4000، بیشتر دست نزنه و همونجا رو مثلا همونجا رو تخصصی کار کنه. حالا من دارم همون کلی کار میکنم.
همون جای اصلی که میخوام. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. خوبه همون جایی که زیاد کردم باحال‌تر بود. این از دیسر. اوکی. یه دیسر دیگه هم داریم، با اینم بعضی وقتا کار میکنم. حالا این بد نزد، یه کوچولو میخورد. یکی دیگه هم هست، اینه یه لازم میخوام با این چک کنم، ببخشید دوستان. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگم بکس قبیله قدیم، برو بازی با ما باید بدن هزینه سنگین، با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم. این بهتر کار کرد. دیسر رو پاک میکنم. این سیبیلانس ویوز از ویو کمپانی، نیمت بالا اسمش، ویوز دیگه، همه میدونیم ویوز چیه. ویوز موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیابون. رنج داره، چقدر بگیره اینجا نوشته شده چقدر میگیره. اون بحثم واید اسپلیتی که توضیح دادم، خوبیش اینه که 50-50 این میتونم بگم مثلا یک کم بیشتر روی اون فرکانس تمرکز کن، اما در کل وکالم یک کم بیار پایین، بیشتر اسپلیت. دتکشن هم میزان گرفتگی رو نشون میده که چقدر پهن بگیره. چجوری توضیح بدم؟ اون موقعی که گرفت سه طولانی تری بگیره یا اول سه رو بگیره، این بحث این نشون میده که اینجا هم داره نشون میده پهن‌تر کات کنه یه لحظه یا مثلا تیزتر کات کنه. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. به ما میگم بکس قبیله قدیم، برو بازی با ما باید بدن هزینه سنگین، با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم. فضا بود خیلی خوب میگیره. خاموش. موزیکا شده سمی مثل افعی. اوه تو گوشه. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیابون. باید سشه یه جوری باشه که برای ذهن شنونده حواس پرتی ایجاد نکنه، یعنی برای فهمیدن شعر میخواد شعر رو بفهمه، این سشه پرتاب یه کوچولو انگار میزنه تو، باید این احساس کنه دیگه، یه جوری احساسی هستش. احساس میکنیم که انگار مزاحم گوش میشه، گوشو اذیت میکنه، مزاحم مثلا توجه آدم به وکال. وقتی سه‌ش میره پایینتر، اندازه بقیه کلمه ها شنیده میشه، مؤدب میشه. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی. یکم سه‌ش اومد پایینتر، قبول دارم، یکم میدم بالاتر. هرچند میگم کیو چیز میشه، کیو میشه، پرو کیو میشه. موزیکا شده سمی مثل افعی هرچی ما یه کف خیاب. اوکی بالانس شد. خدا وکیلی واسه ما. بریم یه جای دیگه آهنگ. خسته شدیم از اینجا، خسته شد. خب این از پرو دیاس که نه سیبیلانس. این از دیسر. کار بعدی که انجام میدم روی این وکال معمولا تو این صحنه میطلبه انجام بشه، با توجه به اینکه ما این کارا روش کردیم و یه مقدار داینامیک رو کنترل کردیم و خیلی حرکت خفنی بود. بازم میگم ویدیوی اول دیسکریپشن رو ببینید که چگونه کنترل داینامیک کنیم قبل از کمپرس کردن. خب اینجا این کار انجام میدیم. یه پروسیدو میخوام باز کنم، یه کم داینامیک ریز کلمات کوچولو رو کنترل کنم. بیا بالا تو. سینه سنگین. من خودم یه پریست دارم نمیخوام استفاده کنم، میخوام با هم چک کنیم. آتوگین خاموش، فست دوربر 20 اینم همینجا فست، نیم معمولا نیم هارد، تقریبا هارد، لوک اهد روشن. اینا رو توضیح بدم چیه؟ الان توضیح میدم. اتک فست میخوام که این کلمات، کمپرسور کارش چیه؟ کار کمپرسور هم با توضیح بدم. کمپرسور جلو پرتاب کلمات رو میگیره یا کلمات رو بالانس میکنه، اینجوری صدا کم و زیاد میشه، این بالانس میکنه که گوش بتونه به بالانس بشنوه، زیاد این بالا پایین کلمات چیز نشه، بالا اذیت نکنه، کم ناخوانا نباشد. اوکی. خب این میگه که چقدر تیزی بذاره رد بشه، بعد کم کنه. میگم هیچ تیزی نذاره رد بشه، میخوام مثلا رو تیزی ها کار کنم، سریع پرتابا رو بگیرم، پس خیلی فست چپ میشه فست. ریلیز هم میگه که بعد اینکه پرتابا گرفت کی مثلا برگرده سر ولوم به اصطلاح لولینگ اصلی خودمون 0 dB که بود، این کاستگی رو برگرده سر جاش. میگم اینم فست، تقریبا فست. اینا رو دیگه آشنا میشیم. من یه ویدیو کلا راجع به کمپرسور رو باید بذارم. خب هارد اینم که واقعا توضیحش سخته، به سمت هارد یعنی پرتابی بگیره، نرم نگیره، همچین حالتی میشه گفت. وایس که پیک رد شد بگیره، اونه که رد نشد دیگه کاری نداشته باشه. این میشه هارد.
لوک اهدم از سی پی یو کمک میگیره، یه کوچولو زودتر از اینکه سیگنال بیاد سیگنال رو نگاه میکنه، میبینه چه پرتابی داره میاد سمتش، راحتتر براش تصمیم میگیره که چه رفلکتی نشون بده. اگه این خاموش باشه آنلاین کار میکنه، این پیک میاد بعد تا رفلکت نشون بده یه کوچولو جا میمونه. معمولا برای اونایی که خیلی فسته من لوک اهد رو روشن میکنم، برای اونایی که خیلی فست میذارین لوک اهد رو روشن کنین. لوک اهد هم واژه‌اش معلومه، لوک اهد جلوتو نگاه کن، جلو پاتو نگاه کن، همچین چیزه، جلو پاشو نگاه میکنه سیگنال رو ببینه. لوک اهد که روشن میشه این میاد، این اومد من یه 2-3 میلی ثانیه بهش بدم کافیه. اوکی، سینه سنگین حالا میخوام چیکار کنم؟ ریشیو هم کم، 2 تا یا 3 تا. میخوام جلو پرتاب کلمات رو 2 دی بی بگیرم، 2-3 دی بی، فقط قله گیری کنم. سینه سنگین میری سلمانی میری میگه آقا فقط این نوک موهای اضافه منو بگیر، همش هم نه. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه کم داره زیاد میگیره، میارم پایین‌تر، ترشولد کم میکنیم کمتر بگیره. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. فقط داریم دری اینجا هم نشون میده چه اتفاقی افتاد. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه ببین اون کم رنگی چیزی که بوده، پررنگی چیزی که تولید شده، پرتابا رو گرفت. یه سریا که پایین‌ترن اصلا. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. کوچیکا رو کار نداره، فقط این نوکا رو قله هاشو قیچی کرد. خیلی بال بود. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. قدرت رابطم با رب زیاده، بعضی وقتا میریزم تو شعرها معنی بده معنی. با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینی. این اگه خیلی فست باشه چطور میشه؟ فکر کنم دیستورت بشه، یک کم صدای دیستورتی میاد. فست خوبه، باید سعی کنیم انقدر فست بشه که اون دیستورتی فقط نباشه. سینه سنگین با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. قدرت رابطم با رب زیاده، بعضی یک کوچولو احساس کردم صدای کم داشت خراب میشه. همین 20 اینا معمولا خوبه دیگه. کلمه 20 میلی ثانیه زودتر کلمه دیگه نمیاد، نمیشه جا بمونه. همین 20 میلی ثانیه فست متعادل برای رپه. سینه اینم حالا چک کنم ببینم، اینم دیگه زیاد مهم نیست، نمیشه متوجه شد واقعا انقدر فست رو. اتک و حالا جلوتر میریم کمپرس کنیم، اینجاها مثلا این چیزایی میشه پیدا، ولی انقدر فست حسیه، واقعا حسیه. به ما میگم بکس قبیله، ببینم کلمات چقدر نوک داره، این نوکایی که جا میذاره. ببین به ما میگم بکس یه نوک اینجا جا گذاشت، من با این نوکی که این بالا داره میره بگیرینش، با این دارم اینو تعیین میکنم. اگه خیلی تیز کنم به ما میگم بکس، ببین اون نوک کوچیک‌تر شه، نوک کوچیک‌تر شه، اگه باز کنم به ما میگم بکس نوک داره. خیلی ساده است اصلا. داش گوش بده. به ما میگم بکس قبیله قدیم برو باز. به این تصویر نیست اصلا، میخوام به گوش ببینم پرتاب کدوم حال میده. به ما میگم بکس قبیله قدیم برو بازی، با ما باید بدن هزینه سنگین. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. قدرت رابطم با رب زیاده، بعضی وقتا میریزم تو شعرها معنی بده معنی. با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال. همیشه میگم دور و بر نیم و اینا خوب پیدا میکنم. همینجا انگار احساسم خوب بود. خیلی میگرفتم انگار یک کوچولو تیزیه که با حالم هست گرفته شده بود، خوردگی داشت، انگار وکال خیلی رفت تو. خیلی ریزه، اینی که میگم خیلی ریز. خودم فکر نکنم مثلا متوجه میشم، فکر میکنم دارم وهم میزنم، بیشترش به توهم. اوکی. بعد اینی که اینجا کاستگی داشتیم 3 دی بی مثلا، اینا میانگینش من اینجا مثلا 1.5 دی بی تقویت میکنم. اونی که از صدایی که از بین رفت، در کل یه جوری که وقتی خاموشش هم میکنم همیشه یه جوری کمپرس بکنید که وقتی خاموشش هم میکنید ولوم زیاد تغییر نکنه. مهم هستش اینی که عرض کردم. ولوم تغییر کنه گول میخوری. مثلا این بالا یه دفعه پلی میکنی، اول خاموش بعد پلی میکنی، چقدر قوی شد صدا. قوی نشد، فقط ولوم زیاد شد. اوکی. به ما میگم بکس قبیله قدیم برو بازی، با ما باید بدن هزینه. به چشم معلومه دیگه وقتی یکی 2 دی بی داره کاد میشه، منم هم 1.5 دی بی میدم بالا، تموم شد رفت. این شد نوکگیری. فست ریشیو حالا 2-3 مهم نیست، در حدی که 1-2 دی بی نوکگیری بشه. بیشتر هم اونجایی که داد زده میشه باید نوکگیری بشه. یعنی این ترشولدتون باید یه جای تنظیم باشه که فقط بعضی کلمات نوکگیری، همه کلمات نوکگیری نشه. این دوتا رو یه جوری تنظیم کنین که فقط بعضی کلماتی که واقعا میپره نوکگیری بشه. مهم بود. اوکی، بریم بعیدی.
یه گوش بدیم باز ببینم چیزی نیاز داریم وکال جلوتر بریم. میکشم تعصبشو مهمه برام سرش بس که میکنیم نمیدم عقو به تو میکشم تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمیکنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به تحرک تو میکشم تعصبشو هدفم پاش وایستادم میخوام بهش بدم تحول نو نمیخوام با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میریزم بعضی وقتا اینجا فرکانسش میزنه بالای اذیت هم با ارزش مثل کتیبه یه با ارزش مثل کتیبه یه کتیبه بعضی کلمات اون لحظه طرف داره میخونه میره توی فرکانسی حنجرش که حالا به خاطر ضعف شاید اتاق شاید ضعف میکروفون یا اصلا هر چیزی یه لحظه اون فرکانس بوست میشه. من یه لحظه کات کردم دیدم کل فرکانس لاغر شد. اونجا خوبه جای دیگه یه آهنگ صداش لاغر میشه. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین جاش لاغر شده بود آخرش. خب اینو نمیخوام. اینجا جناب آقای ام بی رو صدا میزنیم بیاد. همینجا هم میتونستم بذار بچه‌هایی که حوصله ندارن ام بی مثلا همینم میشد. اینجا من زیاد از این استفاده نمیکنم. از یه چیز دیگه استفاده میکنم. حالا میخوام فقط نشون بدم. همین تو پروکریتری یه دونه گزینه داریم راست کلیک میک داینامیک سومی میزنی این داینامیک میشه. داینامیک میشه یعنی چی؟ خودش رو صفر میمونه بسته به ولتاژ ورودی تصمیم میگیره چقدر کم بشه. دقیقاً همین کاری که الان من میخواستم. همیشه کم نباش. آقای کیوتری هر وقت وکاله شدت گرفت اونجا تو کم شو، جایی که دیگه شدت نداره کم نکن. ولی اگه کلا میوردم پایین همیشه کم بود. به قول یارو ایستا بود، پویا نبود، استاتیک بود، یه حالت ثابت. من ثابت نمیخواستم، میخواستم هر حال وکاله نگاه کن. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میری داره بسته ورودی تصمیم میگیره چی چقدر کم بشه. این رنجش هم من تعیین میکنم. ولی این معمولا برای حالا لاینای مهم من مثل وکال اینا این چون داره کمپرس میکنه و من یه سری دکمه ها نداره که تنظیمش بکنم. فقط اینجا یه دونه ترشولد داره که اینم بعضی وقتا از خودش تصمیم میگیره چقدر کم بشه. من خوشم نمیاد. بعضی وقتا ازش استفاده میکنم. وکال چون مهمه پرو ام بی یه سری کارا عین همونه ولی یه سری تنظیمات داره. اول پرو ام بی رو باز کردید اینو بذارید روی مینیمم فیز. یه کوچولو کیفیت بهتری میده به وکال. لاینای مهم رو این کارو بکنید و بریم تو کارش. حالا این چیه؟ با ارزش مثل کتیبه این کیتری فرکانسایی داره نشون هیچ خبری نیست. فقط این چی هم رو مصمم میاد. این میگه هر جا کلیک بکنی من در خدمتم قربان. تخ میزنم اینجا. یه دفعه یه بند اینجا تولید میشه که سولو داره. اون فرکانس رو گرفته میام اینجا با ارزش مثل میام همون فرکانسی که میتونم چاق لاغرش کنم با قلقلک موس قلقلک. خب با ارزش مثل کتیبه یه گنج اینجوری هم میشه که تمام زیادش کرد. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه. خب کم زومش هم میتونم بیشتر کنم. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به اینم یه کار یکم فست. خواهم یه جوری بچینمش که فقط پرتابا رو بگیره. حالا این سافت باشه بد نیست، مدیوم یعنی. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم یکم تر شده بیشتر. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میریزم تو شعرها معنی بده معنی. خوبه. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. که 2 دیبی نکن 1 2. بعضی وقتا روی 12 هستش حواستون باشه. 12 اولین خط 3 دیبیه. برای من نگاه نکنید رو اولین خط اومد. من اینو گذاشتم رو 6. اون وقت اولین خط من تازه 1. این 2 این 3. اینم رنج میتونم مشخص کنم چقدر بپره. رنج همون 6 یا بالفصل. همون 6 اینا خوب. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میریزم تو شعرها معنی بده معنی. با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی بی ویزیت میکشم تعصبشو. بعضی کلمات اصلا دست نمیزنه اون خوبه. با ارزش مثل کتیبه بریم جای دیگه آهنگ.
تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمی کنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به تحرک تو میکشم تعصبشو هدفم پاش وایستادم کم جا داره بیشتر شه ترشولد میرم پایین تر تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمی کنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به تحرک تو میکشم تعصبشو هدف یکی دو دیبی داره داینامیک بالا پایین میشه خیلی هم باحال خاموششن کنم خب نیازی نیست فکر کنم آنچنان نشون بده چون تو خاموش که میشه معلومه دیگه بما همه میمونه سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو روشن سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو رفیقم سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو اوکی اینم میتونم بگم چقدر فست عمل کنه بپره تغییری که از لحاظ حسی ایجاد میشه اگه این باز باشه یه کوچولو از بمی هنوز شنیده میشه وقتی فست تر بشه اون بمی سریعتر خورده میشه باز کمتر شنیده میشه معمولا همینجا رها میکنم سرش بس اگه هنوز احساس کنم بمیش یوغوری داره به جای اینکه بیشتر بگیرم یکم فسترش میکنم سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمی کنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به تحرک تو میکشم تعصبشو هدفم پاش وایستادم میخوام بهش بدم زیاد فرق نکرد حالا یکم فستر شد به نظرم بهتر سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمی کنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به هم بالاتر بهتر 18 سرش بس که میکنیم نمیدم خیلی ریزه حالا شاید دارم وهم میزنم خب اوکی کولر چرا خاموشه کولر چرا خاموشی بابا اوکی پس رفتیم امبیش هم انجام دادیم همه کارا رو ببینیم چیکار کردیم خاموش سرش بس که میکنیم نمیدم عقل به تو میکشم تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمی کنم توجه به تو میکشم تعصبشو سرم پایینه شیشتونگه حواسم به تحرک تو میکشم تعصبشو هدفم پاش وایستادم میخوام به خیلی بزرگ نیست خیلی نشون نمیده اینو میارم رو 20 خیلی نشون نمیده ولی چرا یکم اون خفگیه که قومی که داشت گرفته شد و یکم بالانس شد به خاطر این دیگه سرش بس که میکنم یه جای دیگه سوال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم اینجا خیلی بمه اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با کشم تعصب تیممونو با تیزیم روشن کشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم خیلی بهت کشم تعصب تیممونو با این چیری کار کرد کشم تعصب تیممونو با تیزیم با گوش متوجه شدم اینجا باید این الان خیلی کار کنه چون واقعا با اینکه ولتاژ نداره اینجای وکال ولی رفت تو دماغش رفت تو گلوش شیری شد بم شد صداش کشم تعصب تیممونو با تیزیم خوشو پاره میکنه بدبخت خاموش کشم تعصب تیممونو با تیزیم کشم تعصب تیممونو با تیزیم عالی همیشه حتی من اول اشتباه کردم باید برید یه جای بم اونجا هم بم بود یه جای بم ترین جایی که میخونه رو پیدا کنید اونجا روش کار کنید که خیالتون راحت باشه داره چطور کار میکنه روی جای بمدار اوکی اینم انجام شد یه کمپرس خوشگل روش میزنم جیگر طلا ریشیو فعلا 3 اینم فعلا اصلا 20 اینم مثلا 50 یا همون 40 یا 50 جان مامان سلام کلا قد میکنه کارم داره الان میام خب کجا بودیم اینو گذاشتم 50 گوش بدیم
کشم تعصب تیممونو با بیشتر این ببین با این دومین کمپرس میخوام مثلا وکال قشنگ کمپرسش کنم، مؤدب کمپرس کنم تا 6 دی بی 5 دی بی مثلا اینا. کشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه می با ریشیو پایین‌تر مثلا 2.5. کشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه میدم به شهرم میکشم تعصبشو. معمولا وکالی که خیلی اینجوری بالا پایین میره من با ریشیو کمتر کار میکنم، وکالی که خیلی بالا پایین نمیره با ریشیو بیشتر کار میکنم که با ریشیو کمتر میتونم یکم اینجوری تر رفتار بکنه. ریشیو که بالا باشه تو نمیتونی ترشود خیلی بدی پایین، بیادب میشه نسبت به اونایی که خیلی رد شدن، خیلی قطعشون میکنه. ریشیو که پایینه نسبت به اونایی که خیلی رد شدن کم رفتار میکنه. اینایی که جدیدتر اومدن پایینتر هم هستن، یعنی مثلا اینجایی که ولوم کمه اینجا خوب رفتار میکنه. میدونی برای اینکه بیاد مثلا ترشولد میاری پایین، برای اینکه اینا رو بگیره اگه ریشیو بالا باشه اینا رو خیلی فدا میکنه تا با روی اینا فعال مجبوری که ترشولد رو پس بالاتر بذاری. نه من ریشیو رو پایین میدم که بتونم رو همه ولوم کار بکنم، چون با این میخوام کل صدا رو کار بکنم. پس ریشیو نرمتر که بشه رو کلش کار بشه، و وقتی رو کلش کار بشه یعنی چی؟ یعنی ترشولد رو بیارم پایینتر. اگه این بالا باشه، اگه این پایین باشه، این بالا باشه، ریشیو بالا باشه و این ترشولد پایین باشه، اونایی که خیلی رد شدن دیگه، چون این پایینه پیکای اصلی من که خیلی بالاترن دیگه، خیلی رد شدن و رم نمیکنه بهشون. نمیخوام رم نکنه، میخوام مؤدب باشه رم کنه. کشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه میدم به شهرم میکشم تعصبشو حتی پشت میله. چقدر خوب صدا میده. به خدا به خاطر اینا بچه‌ها برین این ویدیو رو ببینین. به خاطر این کاری که اینجا کردم تو ویدیویی که تو اول دیسکریپشن گذاشتم لینکش هست، جلسه قبلی. کشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه میدم به شهرم میکشم بذار الان اصلا جالب، اصلا بوستم نکردم، میانگینشو بوست میکنم. 6 دی بی اینا اومد، من 3 دی بی اینجا بوست میکنم. بیا جلو من بوست کنم 3 دی بی. کشم تعصب تیم از اینجا میخوام بغل کنم ایدزو مثل ایزی، میخوام بنزو واسه پیری، میخوام اندرو، میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه میدم به شهرم. میخوام بغل کنم ایدزو مثل ایزی، میخوام روشن. میخوام بغل کنم ایدزو مثل ایزی، میخوام بنزو واسه پیری، میخوام اندرو، میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم قدرت شعرم و هدیه میدم به شهرم میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. وقتی کمپرس میشه توقع گوش شما باید این باشه که نفس بکشین. نه، توقع شما باید این باشه که وکال اومده جلو، اوکی، اومده جلو نسبت به موزیک خیلی اومده تو یوغورتر. چرا این احساس به وجود میاد؟ به خاطر اینکه ریلیز مخصوصا وقتی فست باشه، به خاطر اینکه کلمات کوچیکم حالا اومده بالاتر. حالا کاری ندارم داستانشو، احساس اینه وکال اومده جلو، به خاطر اینکه کلمات کوچیکم اومده بالاتر، وکال انگار کلا اومده جلوتر و کل کلمه ها باید خوانا شنیده بشه و این پرتاب کلمات تو تیزی این ببین ما وقتی یکی پیش شما صحبت میکنه رپ میخونه، ما این پرتابا رو زیاد متوجه نمیشیم. الان من دارم حرف میزنم کلمات من پر از بالا پایینی، هر چند رو صدام کمپرس گذاشتم که شما دارین ویدیو رو میبینین که صدا خوب باشه رو ویدیو. در کل این پرتابا رو کنارم بشینی متوجه نمیشی. حالا گوش انسان با میکروفون یکم فرق میکنه. میکروفون انگار اون حالا نمیدونم شاید فرق نمیکنه، گوش ما عادت داره، نمیدونم، ولی بعد از وکال ما این اختلافو خیلی متوجه میشیم. طرف داره کنارم رکورد میگیره، من همه کلماتش میفهمم، ضبط که میشه میبینم بعضی کلمات هی بالا، بعضی کلمات خیلی پایینه. شاید هم هی کلش عقب جلو میشه جلو میکروفون، این تغییر ولتاژ ایجاد میشه. اینا هم هست، همه چی مهم نیست. همه اینا که گفتم باعث میشه کلمات اینجوری بالا پایین انگار. ما میاریم اینو بالانسش میکنیم. حالا من واقعا توضیح علمی این که چرا بالا پایینه رو نمیدونم. نتیجه اینه که کلمات کم و زیاده. وقتی کمپرس میکنی همه کلمات یکم یک دسترن. مخصوصا تو شلوغی آهنگ کافی یک کلمه صداش بیاد پایین. اصلا مخصوصا تو سبک رپ که دو کلمه طرف متوجه نشه اصلا اون مطلب از دستش در میره. خیلی هم فست است، چون رپ فسته ما ریلیز رو میذاریم فست که این
این حرکت ها خیلی فست باشه، اینجایی که اینجاست رفلکتی که نسبت به این پرتابا داره نشون میده فست باشه. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممون. اگه خیلی اسلو باشه این چوری کار میکنه. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی اکثرا کمه، بر نمیگرده بالا که کلمات چیزو قوی بکنه. یعنی اینجوری کنم. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزی. خیلی داره بالا پایینیاش بیشتره و داره بیشتر رفلکت نشون میده و اونایی که نیاز نیست کات بشن و سریع برمیگرده بالا، نمیخواد کاتشون نمیکنه، میذاره همون بالا بمونن. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با ریلیزم یه جوری که باز انگار حسی که حالا اتک و ریلیز داره هم بگم کوتاه. حسی که اتک داره این که کلمه چقدر پرتاب داره، پرتاب اولی ادواتواری که باید به هر حال برای آموزش استفاده بشه، که چقدر پرتاب داره کلمه. دقیقا همین صداها رو باید از وکال کلمات اولش میکشم، اون پرتاب باز میشه وکال، ببینید چقدر پانچی میشه، مشت میکوبه تو صورت شنونده. یا اصلا پرتاب باز میشه جای این وکال تو لای این سازها مشخص بشه که کجاست دقیقاً از لحاظ شنوایی، جلوتر عقبتر مثلا پرتابا. ریلیزم نشون میده که کار چقدر کتلت شده، چقدر اینجوری اومده جلو، تک تک کلمات رو میشوی خیلی چسبیده به شیشه به قول یارو، یا نه مثلا یکم عقبتر بعضی کلمات میاد و بعد اینجوری بازی میکنه. وقتی ریلیز خیلی فست باشه این بازی کمتر میشه. البته اینا هم مربوط به ریشیو هم هست. حالا احساسی که من تو ریلیز فست دارم اینه که کار چقدر میچسبه میاد جلو. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم همین فست ترین حال بیشتر میده تا حدی که فست نشه که صدا جر میزنه، دیستورتی ریزی بهش اضافه میشه، اون خوب نیست. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا دست خالیمو نبین، یه روزی سفره یکم وکال تو فشاره دیگه. خب ولی همین 20 30 40 اینا خوب بود. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا دست خالیمو نبین، یه روزی سفره میشه. اینجا خوب بود. 50 40 هم کم بود، اینا فست‌تر شد، جالب‌تر شد. ندارم حس و حالا میریم اتک. اول درس بود اتک رو تنظیم میکردم فکر کنم، حالا مهم نیست. اتک همون بحثی کلمات و اینکه اصلا کجا قرار اون با اون احساسم میگه که کجا داره قرار میگیره لای اون صداهای ساز اون پشت اینا. ندارم حس و حال کم صدا وکالو بیارم پایین‌تر که صدا موزیک هم بشنوم بهتر. ندارم حس و حال اشغال تیمی ولی میکشم تعصب که موزیک شلوغ‌تر باشه. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا دست خالیمو نبین، یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. دوباره میکشم تعصبش دارم نم نم جمع میکنم تا جایی که قانون اتک هم تقریبا از حسینه. اتک فست جمع میشه به سمت فست. یه جایی احساس میکنی که وکال دیگه اون ایناش رد نشده، اونا به هرچی بازتره تیکاش بیشتره، پانچای کلمه بیشتره، هرچی کم میشه پانچ کمتر، تا یه جایی که میبینی دیگه پانچی نداره و احساسی که میفهمی پانچی نداره موقعی که کلمه دیگه پرتاب اولیه‌شو نداره، تک تک کلمات پرتاب اولیه‌اش نداره و اصلا کار یه جوری میره پشت سازها، میره توی کار و احساس خفگی هم داره. سه تا چیز گفتم، پرتابه رفته میره توی کار و صدای خفگی به دست میاد، گوش دست میشه. چی؟ اوکی بریم. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا دست خالیمو نبین، یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی هر چه فست‌تر میکنیم چون گارد بیشتری رو میگیره یکم گین رایدر ما اینجا زیاد میشه عددش، شاید نیاز باشه برای فست‌تر یکم ترشولد رو برگردونیم بالاتر، 1-2 دیبی. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا دست خالیمو نبین، یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم الان به نظر من تمام اون
پرتابای کلمه ها از بین رفت، مرده شد وکال اصلا. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله. اینجا زیادم گین ریداکشن دارم، برمیگردم نمونم بالا دوباره. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. قانون برگشتش هم اینه، برمیگردم یه دفعه یه جا میبینم وکال صدای سالم و صدای بازی میده، خانا میده با یه پرتاب سالم، پرتابای پتکوی سالم، باحال صدا باز میشه، ریل میشه دفعه. اونجا معمولا سویت اسپاتشه. نمیکشم تعصبشو. اینم بگم یه سویت اسپات یعنی جای درستش، جای باحالش. به گوشتون دقت کنید، اصلا حرفای منو ولش کنید، هر چی گوشت میگم همون درسته، ولی معمولا اگه با گوش جای باحال پیدا نمی‌کنی از این روش‌ها استفاده کن، شاید پیدا بکنی. موقعی که داری جمع می‌کنی یه جایی هست که یه دفعه وکال میری تو خوردگی، همونو یک کم برگردی، یه میلی ثانیه یک کم برگردی، اون خوردگی از بین بره، اونجا سویت اسپات جای باحال است. از این ورم که حالا داری باز می‌کنی برعکس، حالا از این ور داری میری وکال تو خوردگیه، میری یه جا از این خوردگی در میری، دفعه وکال اصلا باز شدن میده، اونجا اونم سویت اسپاتشه، اونجا جای باحالش. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن. من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم. میکشم تعصب خودمو چون نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. خاموش شدن هم همیشه بکن. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه نظرم زیاد باز شد دوباره. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن. من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم. میکشم نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن. من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. اینجا خیلی باحال بود به نظرم. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره. خیلی داره خوب صدا میده. یکم کمتر شد، 7 بذارم، 7.1 بود. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن. من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم. میکشم تعصب خودمو چون من پسر همینجا 7.2 و 7.1 خوب بود دیگه. خیلی ببین کمپرسور من خودم بعد از 10 سال واقعا این حرکت اتکش رو شانسی میفهمم، ولش کن. ولی قلقاش اینه که گفتمه یه احساسی داره اون اتک، خوانا بودن اون رنگ کار، اون پرتاب کلمات باعث میشه اون خوانا بودن کلمات بیشتر به چشم میاد. وقتی اتک درست تنظیم میشه، وقتی اتک غلط تنظیم میشه خوب کار نمیکنه کمپرسور و اصلا وکال یه فرم دیگه‌ای به خودش میگیره. بعضی وقتا اصلا میبینی با کمپرسور مناسب وقتی روشنش میکنی اصلا یه جایی یک احساسی از وکال میزنه بیرون که تا حالا اونجا بود ولی من نمیشنیدم، ولی وقتی زد بالا بعد یه احساس عجب وکال مثلا گیرا و جذاب شد. بریم دوباره گوش میدیم ببین. به نظر من خیلی گیرا و جذاب شد واقعا. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن. من عادت ندارم به هر چیز. کلمات ضعیفم دیگه خوانا شدن. نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست نمیکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. دست خالیمو نبین یه روز. من معمولا کپی میگیرم از این، یکی دیگه یه جای دیگه ست میکنم، بعد دوتا رو با هم مقایسه میکنم اگه شک دارم.
الان یه 70% مطمئنم، به 70% دیگه مطمئنم، 70% دیگه باید مطمئن شم. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. اینجا هم باحاله ها. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده. با این A و B میکنم عوض میشه. این اینه B، اون 7.2 است. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت. خاموش. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی. همینجا تموم شده رفت. 7.5. همون دورور 7.2 درست بود. حالا یکم بازترش کردم دیگه، اون احساسه درست شد. میکشم تعصب. یکم احساس خوردگی داشتم تو 7.2 یکم بازتر کردم، خوردگی رفت. چند میلی ثانیه است ولی گوشمو گول میزد همون چند صدمه. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همین. اوکی، ریشیو هم یه ریز باز در آخر بازی میکنم. ریشیو الان اگه بازیش کنم، میزان تو رفتگی به اصطلاح بذار اینجوری بگم، میزان اینکه کلمات پرتابی چقدر کمتر پرتاب بشن رو تعیین میکنم. اول اتک نه، کل کلمه. این وقتی ریشیو بالا میره یکم وکال جمع‌تر میشه. این عقب جلو به سمت من میخواد بیاد، کمتر میاد. همون تو میکس میمونه. اگه خیلی بالا کنم دیگه تو میکس اصلا میمونه وکال. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمی. تقریبا اصلا جلو نمیاد. من میخوام یکم این بازی به اصطلاح نفس کشیدن وکال رو در نظر بگیرم. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو. خیلی مهمه که با موزیکی که اون پشت داره پلی میشه من بشنوم چطور داره با موزیک نفس میکشه وکال. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه چون وکالم یه کم و زیادی داره دیگه. درسته؟ میکشم تعصبش. یکی از راههای باحالم اینه که وکال هی میوت کنی وست کنی. میکشم تعصبش. سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالی. پرتاب داریم، خیلی پرتاب داریم. من یکم بیشتر کنم. تو پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر. باحال شد. میکشم تعصبش و حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم. میکشم تعصب خودمو چون من پسر خودم با. میکشم تعصبش و حتی
پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بزن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم. میکشم تعصب خودمو چون من همینجا خوب بود، همون 2:70 اینا. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بزن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم، برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم. حالا چیز جالب بگم، وکال بیشتر جا داره تا 5 دیبی 6 دیبی کات میشه. چیزی که من اضافه کردم کات میشه. صدا رو من میکاپ گین دادم بهش، دوباره یکم گین رو بیشتر کردم که اون کاستگی رو به حال رفعش بکنم تا یه حدودی. میانگینش رو گرفتم 3 دیبی. 3 دیبی اضافه کردم به وکال. یعنی چی؟ یعنی یه سری کلمات که تا 5 دیبی واقعا کات شدن، الان من که 3 دیبی بالا دادم اونا 5 دیبی کات شده بودن دیگه، من 3 دیبی آوردم جلو، اینا 2 دیبی هنوز کاتن، 2 دیبی هنوز کمن از استاندارد. در کل یه سری جا وکال هنوز کمه. اگه این 5 منم باید 5 میدادم بالا، ولی 3 دادم. میخوام اینو بگم با اینکه خیلی صدا رو بالا ندادم، ولی وقتی روشن میکنم صدای وکال بالا شنیده میشه. این کار کمپرسوره. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. اصلا رو کار سوار شد، در صورتی که یه سری جا که تا 6 5 اینا میاد نتونستم جبران کنم. منم اینجا تا 5 6 ندادم اونو جبران کنم. یه سریا فدا شدم، ولی یه سری دیگه ای که اومدن بالاتر در کل کار رو داره بالا نشون میده. دقیقاً جلو قله ها رو گرفتیم، کار قله هاش گرفته شد، اومد پایین به بدنه نزدیکتر شد، حالا کلش آوردن بالاتر. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. اینجا هم داره نشون میده چه اتفاقی داره میفته. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا. این بالا نوکاش گرفته شده، پایینم میبینیم یه سری تقویت ها صورت گرفته. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه این همه نوکاش گرفته شده. این پایینی ها میبینیم یه چیز دو رنگه داریم، میخواد بگه از پایین سری چیز اومده بالا. میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده. یکم فسترش کردم باز باحال‌تر بود. تمام، من کارم با این تمام. کمپرس اصلی وکال خیلی باید وقت گذاشت. یه جورایی رنگ اصلی صدا رو داره این میده. حالا باز الان گوش میدیم، باز میریم مثلا فردا میام ادامه پروژه انجام بدم، باز ممکنه احساس کنم کار خیلی کمپرس شده وکال. میدونی؟ شاید یکم ریشیو رو کم کنم، شاید یکم ترشولد رو کم کنم، ولی رنگ 80-90% کار اولیه، اون رنگ اولیه کارو در میارم. دماغو به تو میکشم تعصبشو. همیشه حواستون باشه که این رفرنستون که میخواین گوش بدین ولومش پایین باشه، در حد همون باشه، ولومش بالاتر نباشه گول بخوره گوشتون. تیمی ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرمو هدیه میدم. اون وکالش یکم بیشتر کمپرس شده بود، حالا ما به اونجا میرسیم. من باید کار دیگه با این وکال بکنم، احتمالاً یه کمپرسور دیگه یا یه پارالل کمپرشن روش بذارم. تا اینجا عالی بود. خب بعد از این چی میطلبه؟ یه دونه بوست EQ، یه SSL نیتیو بهش بزنم ببینیم چطور شما با هر اکولایزری میتونی انجام بدی. من با این انجام میدم. یه SSL های دیگه هم داریم، SSL چنل استریپ ویوز هم هست. اینه شبیه همینه، هیچ فرقی نمیکنه. این نیتیو برای سولید استیت دیجیتال، چی بود اون کمپانیش؟ SSL. یکم رنگ وینتیج مانند باحالی داره، رنگش من خوشم میاد. معمولا میخوام اگه بوست بکنم، صدا تقویت بکنم، با یک وکال با یک EQ رنگدار انجام میدم. اگه بخوام رنگ بدم، الان میخوام یکم رنگ بدم ببینم چجوری میشه، معمولا با این انجام میدم. حالا یه چیزم بگم، تو ویدیو قبلی هم، حالا توی ویدیو دیگه هم گفتم، همیشه سعی میکنم اول کات انجام بدم. اینجا کات کردم، یعنی یه سری فرکانس کات شد. اینجا هم باز یه سری فرکانس داره کات میشه.
یک کمپرسه که فقط نوک گیری کرد، حساب نیست، زیاد کمپرس محسوب نمیشه. اینجا هم باز داره یه سری چیزا کات میشه. یه کمپرس اصلی حالا زدم، بعد شروع میکنم بخوام یه چیزو بوست بکنم، مثل های، مثلا های بوست میکنیم این شکلی. همون اول من بوست نمیکنم، حالا این شکلی اول کاتار انجام میدم، یه کمپرس خوشگل میزنم، حالا با کوچکترین بوستی یه رنگ جالبی صدا میگیره. رو میخوام سی بی به این EQ اول میگن EQ کات، EQ دوم میگن EQ بوست که EQ به اصطلاح کالر هم محسوب میشه برای کاراکتر دادن، رنگ دادن به وکال. خب اما اول من یکم دوربر 15000 ایناش یکم بوست کنم، یکم وکال داینامیکشو خاموش، یکم وکال وضوح بگیره. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. اینجا خیلی باحال بود، کم بالاتر. این عدد ثابت نیست، بسته به اتاقتون، بسته به میکروفونتون. الان میکروفون من 80-20 خودش کوچولو بوست میکنه های فرکانسی رو، من زیاد نمیتونم بوست بکنم. شما شاید میکروفون نیاز باشه یه 2 دی بیشتر بود، گوش بده ببینی چقدر وضوح گرفته. یکم شاید 3 باز اینا باز اذیت کنه، یه دی اس دیگه شاید نیاز باشه جلوتر بذاریم. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره. اوکی، یه دونه اینجا هم داریم که خود وضوح وکاله، حالا اون وضوح حضور 15000 است، نه وضوح کلمات. رو میخوام سی بی دوربر 2000-3000 سمت آمل. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم 2000-3000 چالوس نیست. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال اصلا این 2009 شو همینو بوست کنم. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم ببین چقدر وکال زد بیرون، همین 2500 خوبه. رو میخوام سی انقدر نه، حالا من دارم اگزاجوریت میکنم که شما متوجه بشین. اغراق کردم 1 دی بی 1.5 دی بی. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالی. اینم نشون میده که چقدر این چاق و لاغر باشه این چیز من. یعنی داره خیلی راحت تصویریش میشه این دیگه، اینجوری داره میکنه و اینجوری. اوکی، حالا اینا گذاشتم که هم مثلا یکم گفتم پهن‌تر کار کن. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده. خب 1.6 دی بی، 2.6 دی بی، 13000، 2500. یا خاموشش هم اینا بوست شدن. یا خاموشش هم میکنیم ببینیم چطور شد وکال. باید که وکال خیلی وضوح گرفته باشه. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزی. خیلی وضوح گرفت، خیلی باحال، زننده هم نیست. رو میخوام سی بی رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال روشن. اینجا یه سری علامت ها میاد، ولتاژ ها میاد، یعنی روشنه دیگه. من هی نگم این هر وقت زرد شد یعنی خاموشه دیگه. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی. رو میخوام سی بی ندارم حس و فقط خفه تره وقتی وکال خاموشه. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم. ببینم دور و بر 1000 اینا چیزی میتونم بوست کنم. رو میخوام سی بی ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم. خوراک باحال بود 700 و یکم دادم بالا، باحال شد. رو میخوام سی بی ندارم. خب برای اینکه بتونم این ای و بی نداره، ای و بی خود ویو استفاده میکنم برای خود کیو بیس. چیکارش میکنم؟ اینو یه دونه میزنم، این به ای کپی شد. الان ای و بی هر دو تا یکی ان. بعد اینو میذارم رو 0. فرقش الان دوباره بذارم، الان رو ای و بی میزنم، ای بی. پایینو نگاه کنید، وقتی ای بی میزنم این دید میپره بین دو تا عدد. میخوام مقایسه کنم وقتی 7 دهمه و روی A 0 دهمه. میخوام ببینم چطور میشه این. فقط این رو میخوام سی بی
ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی یکم بالاتر بدم فرکانسش رو، یکم بهمی داره رو میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه نه بالاتر رو میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه. اینجا خوب بود، اینجا خوب. رو میخوام سی بی. نیم دیبی اینا دادم بالا، احساسیه، خیلی ریز تیزتر. دورور 1200 اینا باحال معمولا. رو میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیممونو با تیزیم. خودت شعرم و هدیه میدم به شهرم، میکشم تعصبشو حتی پشت میله حبسشم. یه سیاست مدارم که قول نمیده اصلا، دست خالیمو نبین یه روزی سفره میشه دستم. شوخی با بعضی چیزا کشته میده بعضن، من عادت ندارم به هر چیز موسیقی زیاد فرق نمیکنه، همین جاهاست کلا. خب نیم دیبی دادم بالا، یکم تیزتر اینجاها رو میخوام سی. در کل خاموشن کنیم. رو میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و وقتی خاموشه وکال اصلا رفت تو کار، گم شد. رو میخوام سی بی. ندارم حس و حال عشق و حال تیمی، ولی میکشم تعصب تیم. خیلی خوشگل صدا میده این اکولایزر. اگه همینو با این میزدم، با همین دقایق، مثلا دقایق، با همین دقت وسایل حالا میزدم، اینجوری در نمیومد. یعنی این صدا رو نمیداد. از گوشی نمیدونم کیه. الو سلام خاله، قربان جان، کجا رفتم؟ آها خونه خاله. آره نه گفتم نیم ساعت یک ساعت دیگه، الان یکم کار دارم. عجله دارین؟ پس وایس نه با کی هستی تو؟ آره خب پس وایس ما را بیافتیم دیگه. وایس الان را میافتیم. وایس خداحافظ. من باید برم خالم و برسونم تا یه جا برگردم. خدمت همیشه در رأس همه اموره، حتی کارهای تخصصی. اول خدمت به خلق، بعد کار. برمیگردم. خیلی خوب، داستان خاله کنسل شدش. خاله خودش یه جوری دیگه میره، برنامه اصلا تغییر کرد بعد از صحبت با مادر. اوکی، کجا بودیم؟ رنگ دادیم به وکال، اینجوری شد دیگه. درسته، خاموششن کردیم، یا تعهدش رو دیدیم، تمام شد و رفت. حالا چه خبر؟ شما خوبین؟ BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، میشه که از خودش برد. میکشم تعصب. کلن چیکار کردیم؟ خاموششن کلی. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصب. یه DSR دیگه میذارم اینجا برای یه فرکانس خاصی که نمیدونم کجاه واقعا. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصبشو. اینجاست. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصبشو. 8000 9000 ایناست. اوکی، جمع از 7000 تا 10. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصبشو. شدم گاده بازی، وقتشه نشون بده مافیا با شرف. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصبشو. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح، بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد. میکشم تعصبشو. شدم گاده بازی، وقت. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو. BLGVC بیویزیت. میکشم تعصبشو. خیلی گرفت، کمتر ولی خوب بود، خیلی بهتر شد وکال.
خاموش نکنید وکال تیزه. BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو اینا خیلی میزنه. BLGVC بیویزیت BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصبشو شدم گاده بازی وقتشه نشون بده مافی BLGVC بیویزیت با کمتر رنج بیشتر ولی یعنی رنج فرکانسی بیشتر ولی رنج ولتاژی کمتر. BLGVC یکی دو دیبی بگیره بس. این اگه زیاد باشه خیلی میگیره. BLGVC خیلی میگیره. 3-4 BLGVC بیویزیت میکشم تعصبش دستی آروم روش کشید درست شد چون اونجا گرفتیم دیگه قبلا خیلی خوب گرفتیم. BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکنه. تقریبا همین 2-3 دیبی که اینجا بوست کردم زد تو چش همینجا 2-3 دیبی گرفتمش ولی خب فرقش اینه که اینجا کل وکال داد بالا اینجا فقط 3 و 6 ها دوباره زد بالا داره 3 و 6 میگیره بقیه کلمه ها دیگه از اینجا دیگه بالا هن که وضوح وکال بیشتر شد. BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصبشو شدم گاده. عالیه اوکی دیگه چی میتونم مثلا یه ساترن امتحان کنیم روش یه سچوریشن بذاریم وکال ببینیم چه رنگی میشه. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح حالت تیوب بذارم معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 اینم بذارم رو حالت گود معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت. کاری که وکال میکنه این ساترن میکنه یه سچوریشن اینه که یه سری فرکانس ها رو به صدا اضافه میکنه یه سری فرکانس های هارمونی فرکانس هایی که هست رو به صدا اضافه میکنه در نتیجه صدا یه کوچولو پر فرکانس تر پرتر و اجیتر لبه دارتر و تیزتر و شفافتر میشه مثلا پرتر میشه یکم هم کثیف میشه نباید خیلی من اینو زیادش کردم که ببینم چه خبره اصلا چیکار میکنه. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت چیکار میکنم اینو یکم میدم. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم. حالا اینجا درصد میکس داره درصد میکس رو کم میکنم با درصد میکس 10-20% بریم. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصبشو شدم گاده بازی و قرار نیست خیلی احساس بشه باید با خاموش روشن یه کوچولو احساس بشه. حالا یه دونه اینو میگیرم یه دونه مدل وارم میذارم تیپ همون یا کلین تیپ یا وارم یه جوری بود بذار وارم رو ببینیم یکم خیلی گرم بود. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصبشو شدم گاده بازی وقتشه نشون بده. بعد نبود کلین یه رنگ خاصی داره دنبال رنگ و کرکترم به وکال کرکتر بدم شخصیت خاصی برای خودش بگیره توی اون موزیکی که پشتش. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر BLGVC بیویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصبشو شدم گاده بازی وقتشه نشون بده مافیا باش. معنی بده معنی این باحال بود. حالا یکی اینی که اون هر دوتا هم 19%.
این کمتر. حالا مقایسه میخوام بکنم، اول خاموش، بعد اولین حالت کلین تیپ، بی که بذارم میشه کلین تیوب. اول خاموش، اول بعدش هم کلین تیپ. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی بی ویزیت میکشم حالا یوتیوب. معنی بده معنی یوتیوب گفتم، کلین تیوب. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی بی ویزیت میکشم تعصب. انگار کلین تیوب بیشتر به سبک موزیک پشتش میاد. دوباره بریم تیپ. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم کم انگار خفه میکنه تیپ کارو، گرمش میکنه، یک حالت وینتیج و قدیمی تو رو میره تو اون حال هوا. تیپ میره تو حال هوای وکال گرم، یکم دارک. تیوب یه کوچولو صدا رو با وضوح دارتر میکنه انگار. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. آره درصدش زیاده فقط. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 اینم میذاریم رو حالت لاینر فیز هم میتونم بذارم. این پس کارش. معنی بده معنی گود، سوپر. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. این و یه دونه رنگ دیگه هم هست، اینم محبوب دلهای بچهای رپر رپ باز است، به نام دیکاپیتیتر و اینم خیلی خفنه. اینو خاموش میکنم فعلا. اینم عین همینه، یه مدل حالا قدیمی ترش از کمپانی سانتویز، میتونید دانلود کنید و چند مدل استایل رنگ متفاوت داره. حالا مدل پی، مدل ان، ایناشو من دوست دارم، ولی همشون باحاله. فعلا میذاریم رو پی. مثال یه سری پریست هم اینجا داره برای وکال، من اینا استفاده نمی‌کنم. درایو میدیم، صدا جر میشه و به قول یارو درایوی میشه، اون سچوریشن روش اعمال میشه و من میکس ناب میدم، میکس رو کم میکنم، نم مثلا بهش یکم میکس میدم. حالا فعلا میکس 100%. یه تونی هم داره، لوکادینا هم داره، مثلا میتونیم بگیم روشن بشه، دارک بشه. گوش بدیم. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی. یکم به سمت برایت میبرم، یکم لوکات اینا رو میتونم یکم بگم بمو نکنه، مثلا تا 10 هرتز اینا رو انجام نده. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری دریوش کمه ولی خیلی بیادبه. این مدل پی بیادبه. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری تی باحال بود، به این وکال اومد. معنی بده این معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری این خیلی باحال بود، روشن کرد وکال. معنی بده کم کم. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری اینم بد نبود. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر پی خیلی بیادب بود اینجا. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی بی ویزیت میکشم تعصب شو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم. این خوب بود. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جی بی ال جی وی سی بی ویزیت میکشم تعصب شو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش پر میکشم تعصب شو شدم کاده با این خوبه. حالا چیکار الان که صدا خیلی ترکیده، یا آقا انقدر ترکیده، نه درایو کمتر. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. فیزیکم 19 بعد ولوم هم کم میکنم، آتوش خاموش، اصلا خودم ولوم میدم. معنی بده تا حدی که خاموششن کردم ولوم تغییر نکنه. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک. همچین چیزی. بعد حالا میکس میدم، درای ما چپ میشه خشک بدون هیچ افکتی، انگار این اصلا خاموشه. نرم اینو مثلا درصد میدم، چند درصد، مثل این چیزی که اینجا میدادیم. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک.
فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر GBL GVC بی ویزیت میکشم تعصبشو ساعت 2 صبح بیت رو ریپیت میشه که از خودش برد میکشم تعصبشو شدم گاده بازی وقتشه نشون بده مافیا و شرم خیلی نرم رفتم خوبه. یه دونه از این کپی میگیرم یه دونه حالت تی هم ست میکنم ببینم تی چی میگه. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی چون بعد برای تی دوباره اوتپوت رو تنظیم میکردم رفتم روی حالت یه جای دیگه اینو گذاشتم رو A B فلان که بتونم دوباره تنظیمات کلی بزنم برای تی. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 مطبم پایونیر جیبی حالا درصد میکس. معنی بده معنی با کلمات کلیدی معنی بده معنی خاموش. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم درصدش خیلی کم است. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی 20 حالا A و B میکنم یه سری چیزا همه چی تغییر میکنه. ببین اینا خب رو حالت N و T پارامترهایی که چیدم ببین کدوم بهتره. معنی بده معنی با کلمات کلیدی مغز باز میکنم انگاری زدم کلینیک فیزیکم 19 شیمی یه جای دیگه کار میخوام اند رو میخوام سی بی ندارم حس و حالش جای شلوغ‌تر. بعضی چیزا کشته میده بزن من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم میکشم تعصب خودمو چون من پسر خود این یکم چیزه روی تی بیشتر بهتر صدا داد به نظر من. فرق زیاد نمیکنه. تی من فکر میکنم برایتر بود و بهتر بود یکم حالا برایتش کمتر. حالا ببین اینو با سطر من چرا دارم این کارو میکنم چون داریم رنگ میدیم به وکال و مهمه و معمولا با 2 تا پلاگین متفاوت اینا میدم بعد مقایسه میکنم که انتخاب بهتری داشته باشم. اینجوری نیست مثل فیلم‌های سینمایی که میبینی تخ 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 یارو میزنه میره جلو. من اینجوری کار نمیکنم. شاید اونا رو واقعی باشه ولی اینجوری نیستش. برای من اینجوری نیست. من 2-3 مدل میزنم انتخاب میکنم خوشگل رنگ دلخواهم. ساترنه باحال بود اینم باحاله. این شد تی اینم شد مدل حالا تویوبش. حالا خاموشش هم میکنیم مثلا شاید اصلا جفتش هم پاک کنم در آخر مثلا ببینم باحال نشده. دارم سعی میکنم وکالو بهتر کنم دیگه. بعضی چیزا کشته میده بزن من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم برا همین این رنگش باحال بود. بعضی چیزا کشته میده بزن من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم بعد نیست این دوباره. بعضی چیزا کشته میده بزن من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم برا بعضی چیزا کشته میده بزن من عادت ندارم به هر چیز موسیقی بخندم خوراک فکری کمه گوش نمیشه مغزم برا همینه که چاق میشه جوینت زیر لبم من شعر میکشم با کلت زیر کپم و با بیتا میخوابم چون به یه بعد دیگه وصلم میکشم تعصب بعضی چیزا کشته میده جفتشون خوبه. بعضی چیز این انگار یکم جری‌تره. خوبه. خب من این دکابیتر رو خاموش کنم سطح رو روشن میکنم با درصد میکس کمتر و میذارم این واسه کاری کنم اینو کمترش کنم این همون 12 بمونه یکم انگار زیادی درایو شده بود چون این خود اینم انگار یکم وینتیجی میکنه خیلی داشت وینتیج میشد خیلی داشت قدیمی طور و چیز میشد به سر جری میشد. اوکی این باشه شاید بعدا این دوتا رو سویچ کنم باید حالا بره یه روز دیگه گوش بدیم ببینیم کارو چیکار کردیم. تا اینجا اوکی. ویدیو داره طولانی میشه میدونم به هر حال قرار شد که اصلا یه پروژه رو با هم بریم جلو. واقعا این کار دیگه داره خوب صدا میده الان وکال به نظرم. رو بگردی لول ما نیست الان نه ریورب داره نه هیچی خشک رو بگردی لول ما همه رو خاموش کنیم. رو بگردی لول ما نیست الان هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد جالبه نه کاسبامونم با لولن سر خودشون کار اصلا از بیت جداه. رو بگردی لول ما نیست الان هر جا بری موزیکای ما رو حالا رو بگردی لول ما نیست الان هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد جالبه نه کاسبامونم یکم دیگه سر بیشتر نیاز داره.
رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. جالبه نه کاسبامونم با لولن، سر خودشونو درد نمیارن واسه گرم، بیرون از اینجا همه تو بیزنسم واسه شکم. رو بگردی لول ما نیست، یکم ساترن کمتر باز. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. جالبه نه کاسبامونم با لولن، سر خودشونو درد نمیارن واسه گرم، بیرون از اینجا همه تو بیزنسم واسه شکم. منم دارم رپ میخونم اینجا واسه دلم، یا موزیکا شده سمی مثل افعی، هرچی ما یه کف خیابونه کندیم مثل تریک. اینم باحاله و کمترش کن. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. جالبه نه کاسبامونم با لولن، سر خودشونو درد نمیارن واسه گرم، بیرون از اینجا همه تو بیزنسم واسه شکم. منم دارم یکم دیستورتی میکنه، اینم فست نباشه. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. کار داره زود به دیستورتی میرسه وکال، یکم اینو ریلیزشو اسلوتر میکن. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم پیشنهاد. جالبه نه کاسبامونم با لولن، سر خودشونو درد نمیارن واسه گرم، بیرون از اینجا همه تو بیزنسم واسه این خوب. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری دیکاپیتیتورم خوشم اومد، جفتش خوبه. ساترن احساس میکردم یه مقداری صدا رو حالا نه به خاطر تویوبشه چجوری بود که تویوبش پنچر بود، چجوری بود که خیلی های فرکانسی زیادی میداد، یه کوچولو صدا رو هارش میکرد، ولی این باز در کل صدای کلی رو بدنه میداد، زیاد هارشی به سمت هارشی نمیرفت، با اینکه حالا تیونش هم یه مقداری به سمت براید بود، زیادم نبود. رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیکای ما رو میدم. بعد حالا با توجه به اینکه الان 1 ساعت و نیم ایناست دارم میکس میزنم، نمیدونم چقدر شده، گوش دیگه خسته شده دیگه، دارم میرم که دیگه اصلا نشنوم تغییراتو. خب من این ویدیو رو تا اینجا جمعش میکنم، پس میکنمش 2 سری و سری اول و سری دوم. تو سری دوم میرم که اینو دیگه 2 تا افکت دیگه بهش بدیم، وکال فاینالش بکنیم، حالا یا غروب یا یه روز دیگه ای من دوباره گوشم تازه بشه این ویدیو رو میگیرم و این چند تا هم انجامش میدیم. حالا اینا میکسشون کمتر زمان میبره با توجه به اینکه رنگ کلی وکال و ما دیگه از این خواننده به دست آوردیم. خب امیدوارم که تا اینجا لذت برده باشید، یه چیزی دستگیرتون شده باشه. سوالی دارین برای من کامنت کنید، ایده ای پیشنهاد چیزی دارین برای من کامنت کنید. اگه میخواین با خود من در تماس باشین لینک کانال تلگرام میذارم این پایین هستش، ویدیوهای دیگه هم که گذاشتم هم آپلود کردم اونا رو هم ببینید، تو همین موضوعات هست و همین. حالا سابسکرایب کنید، ویدیوهای بیشتر بیاد برای شما ببینید، کیف کنید، ما هم انگیزه بگیریم، لایک کنید ما انگیزه بگیریم و دیگه امیدوارم که یک آهنگسازی میکس و مسترینگی آهنگساز میکس و مسترینگی خوبی رو با هم تجربه بکنیم. خداحافظ. شکم منم خوبه یکم زیاده ریورب ما رو میدم نمیخوام بغل کنم میزنه دیگه نمی کنم توجه